به نظر من دیدن سریال تاریخی کره‌ای باعث پیشرفت ما میشه تو زندگی امروز. چند تا دلیل میتونم براش داشته باشم، ولی یه مثال میزنم. امروز داشتم با یکی از همکارم صحبت میکردم راجع به همین موضوع و گفتم یک زمانی کاغذها رو میومدن با طلا، تو این سریال تاریخی دیدیم با طلا معامله میکردن. حالا امروز ما راحت یک کتاب 100 تا کتاب توی کتابخونه‌مون داریم و هیچ استفاده هم نمیکنیم، داره خاک میخوره. به نظرتون تا الان بهترین سریال چی بوده؟ ملکه و من، کوین هیونز من، یه سریال فانتزی رمانتیک کره محصول سال 2012 که توسط سونگ ججون نوشته و کیم بیونگ سو کارگردانی شد. این سریال نزد تماشاگران محبوبیت بالایی کسب کرد. در اپیزودهای مرجع سریال‌های آسیایی کاربران به اون امتیاز بالایی دادن. به عنوان مثال در سایت مای دراما لیست همون اپیزودهای کار امتیاز 9.7 رو ثبت کرد که اگر امتیاز باقی مون الان به تنهایی در صدر بهترین سریال‌های تاریخی کره بود. اینم یه دلیل برای اینکه چرا این سریال بالاتر از جمونگه. همچنین در IMDb همون ابتدای کار امتیاز 7.8 رو ثبت کرد. در کره جنوبی نیز سرویس های نظرسنجی کاربران نشان دهنده پذیرش گرم سریال. مثلا میانگین امتیاز در سایت واچا برابر 3.9 از 5 معادل حدود 7.8 از 10. ملکه و من اونقدر موفق بود که چینی ها دو سریال از روش کپی کردن. لاو ثرو میلیونوم، عشق در میان میلیون ها سال و شات لاو میلیونوم. قرار بود یوئینا بازیگر نقش اول زن برای دومین بازسازی این سریال، بازسازی چینی این سریال انتخاب بشه، اما متاسفانه به دلیل مشکل استقرار سامانه دفاع موشکی تاد انتخاب یوئینا منتفی شد. داستان سریال حول دو قهرمان اصلی میچرخه. یه بازیگر نسبتاً گمنام به نام چوی هیجین با بازی یوئینا که در سال 2012 در نقش ملکه این هیون در یه سریال تاریخی انتخاب میشه و کیم بونگ دو با بازی جی هیون وو که دانشمند اشرافی دوره چوسئون که به طور معجزه‌آسایی 300 سال به آینده میاد. پس میشه حدس زد وقایع بخش تاریخی سریال مربوط به اوایل سال 1670 تا 1712 میشه که کاملا با روایت تاریخی مربوط به وقایع دوران پادشاه سوکجونگ و برکناری ملکه این هیون توسط جانگ بانو جانگ نیز در ارتباط. یوئینا برای نقش خود در ملکه این هیون برنده جایزه ستاره در حال پیشرفت در اولین مراسم کی-دراما شد. سرعت روایت ملایم در ابتدای سریال نقد شده، اما زوج بازیگران اصلی و نحوه تطابق اونها با ژانر رمانس بارها مورد تحسین قرار گرفت. نسخه متن سریال شامل چندین قطعه عاشقانه و حماسیه که جو کلی درام رو تقویت میکنه. نام آهنگساز اصلی نام هسونگ در محافل درام دوستان کره‌ای خیلی معتبره و صدای خوانندگانی مثل جوهوی از گروه 8 هم فضای احساسی خاصی به سریال داده. اول ویدیو بخشی از آهنگشو پخش کردم با نام من میخوام ببینم تو. سریال واسطه امکانات تلویزیون کابلی TVN و شرکت چروکوی مدیا تولید شده. از دکور و لوکیشن‌های طبیعی بهره برده، برای صحنه‌های مهم مانند کاخ سلطنتی و کتابخانه‌ها از فضاهای بزرگ و مناظر طبیعی استفاده شده. نکته جالب این که برخی از لوکیشن‌های سریال در جزیره جیجو فیلمبرداری شده‌اند. یکی از سوژه‌های جذاب پس از پخش رابطه عاشقانه واقعی دو بازیگر اصلی بود، جی هوون و یوئینا، که پس از سریال اعلام دیتو قرار کردند و در سال 2014 هم بعد از 2 سال رابطه از همدیگه ریشیک و مجلسی جدا شدن. خانم یوئینا در حال حاضر مجرده و اعلام آمادگی هم کرده برای ازدواج، صرفاً جهت اطلاع. در نسخه آپلود یوتیوب صحنه بوسه پایانی آخرین قسمت سریال اضافه شد که در نسخه تلویزیونی حذف شده بود. به دلیل سطح بالای اون به یه ویدئویی با محدودیت سنی تغییر یافت، بنابراین فقط بزرگسالان میتونن اونو تماشا کنن داخل یوتیوب. دو اثر جدیدتر مهم کارگردان هی سایکومتریک روکی کاپس و دو اثر جدیدتر مهم بازیگر اصلی ملکه این هیون.
سریال تلویزیونی افسانه‌ای خورشید ماه مون ایمبرسینگ د سان محصول شبکه MBC کره که اولش هم بنا نبوده از شبکه MBC پخش بشه، بنا بوده از شبکه اول کره پخش بشه. این درام تاریخی عاشقانه اقتباسیه از رمان پرفروش جونگ اون گوبول. داستان اون در یه دوران خیالی از سلسله جوسئو میگذره و روایت عشق دردناک دو کودک دلداده است. شاهزاده جوسون لیهوان با بازی کیم سوهیون معروف که نماد خورشیده و یوان یو وول با بازی هانگاین کاهنه‌ای که به طور معجزه آسا پس از مرگ کودکی باز میگرده. پس همونطور که معلوم شد این سریال علیرغم محبوبیت زیادش کاملا تخیلیه، فقط تم تاریخی و رمانتیک داره. پیش از پخش این سریال به دلیل منبع قدرتمند رمان محبوب و عوامل با تجربه خبرساز شده بود و قسمت اول با 18% بیننده در کل کشور کسب کرد و از سریال های همزمان شبکه‌های دیگه پیش افتاد. ممکنه بگید چرا این افسانه خورشید ماه در لیست اون بالاتر از جومونگه؟ خب اینو میتونیم درباره هر کدوم از سریال های دیگه هم بپرسیم، اما همینو بس که این سریال پس از سال 2000 در بین سریال های MBC که چهارشنبه و پنجشنبه پخش میشن رتبه سوم کسب کرد. همچنین قسمت آخر با امتیاز بینندگان خیره کننده 42% به پایان رسید، در که همه میدونیم پایان جومونگ چقدر بد و مایوس کننده بود. کارگردانی سریال مشترکاً بر عهده کیم دوهون و لی سونگ جون. تیم تولید از پیش به خاطر سریال های چون رویال فامیلی و گیبک شناخته شده بودند. سریال با وجود فضاسازی خیالی بسیاری المان های دوره جوسون رو به تصویر میکشه. به گفته منتقدان محتوا و شخصیت ها ساختگی هن، اما تمها و لباس ها همینطور جریان ساری متفکران نوپا و هنگو اشرافزادگان قدیمی نشون میده که زمان داستان به احتمال زیاد اواخر قرن 15 تا اوایل قرن 16. دکور و طراحی صحنه حال هوای کاخهای جوسون رو به تصویر میکشه و بخش عمده‌ای از فضای بصری دراماتیک از طریق طراحی لباس‌ها منتقل میشه. مطالعات دانشگاهی نشون میده که طراحان سریال در تهیه لباس‌های سنتی دقت زیادی به خرج دادن. به عنوان نمونه یه تحقیق تخصصی تایید کرده که لباس کاهن از جمله پیراهن و دامن کاهنان در سریال سازگار زیادی با پوشش‌های تاریخی زمان جوسون داره و تنها تغییراتی جزئی داشتن و دیگه پوشش یوان وول به عنوان کاهن یا شمن با رفرنس تاریخی طراحی شده. در فصل جوایز MBC سال 2012 این مجموعه 9 جایزه مهم از جمله بهترین درام، بهترین بازیگر، نقش اول زن و مرد رو از آن خودش کرد. نقش آفرینی کیم سوهیون در این مجموعه باعث شد او در سن 24 سالگی جایزه بزرگ بهترین بازیگر مرد ایمی جایزه بکسینگ رو ببره و یکی از بهترین ستاره‌های نوظهور صنعت سرگرمی کره تبدیل بشه. قبلا هم خیلی دربارش توضیح دادیم و خیلی سری ازش معرفی کردم، دیگران واردش نمیشه. نشریه کورابو این اثر رو یکی از بهترین درام‌های دوره‌های اخیر دونست و نوشت داستان دنباله‌دار و عمیقه. همچنین عنوان کرد اوج 42% مخاطب و بیش از 20 جایزه دریافت شده نشان از محبوبیت و کیفیت بالای اون داره. این سریال به ویژه در بین زنان کره‌ای محبوب شد، زیرا اساساً یه سری تاریخی عاشقانه با درام تاریخی، ناولی که بر اساسش ساخته شده خیلی محبوبه، شناخته شده بوده و 4 بازیگر کودک اون توجه عموم رو به خودشون جلب کردن. حاشیه‌ها و اقتباس. در پشت صحنه افسانه خورشید ماه بازیگر اصلی مرد کیم سوهیون به پاس زحمات تیم تولید یه پاترخواری میکنه، 150 تا پیتزا برای عوامل میاره و در موقعیت‌های دشوار آب و هوایی تصویربرداری و نقاط کوهستانی بهشون کمک میکنه. سازندگان این سریال بعداً در مصاحبه‌هاشون گفتن که بزرگترین چالششون همین شرایط آب و هوایی نامساعد هنگام فیلم برداری بوده. تاثیر این سریال به حدی بود که سال 2013 در قالب یه نمایش موزیکال روی صحنه تئاتر رفت با نام هاپومدال. منتقدان اجرای صحنه‌ای رو تجربه متفاوت دونستن. تاکنون بازسازی سینمایی یا نسخه چینی تلویزیونی مستقل از این اثر ساخته نشده. از نظر نمادشناسی پادشاه جوسون هوان و ملکه واقعی وول به ترتیب به خورشید و ماه تشبیه شدن، حالی که یون ابرهایی که به پادشاه کمک میکنه تشبیه شده و یوم و سول به آتش و برف تشبیه شدن. دلیلش اینه که اونها مقدر شده که از هم جدا نشن. آگاه این که نقش اصلی زن یوان وول رو داره، چرا اسمش سخته، فقط یه سریال دیگه بعدش در سال 2018 بازی کرد، خانم میسترس.
خب این از ویدیو امروز، امیدوارم که لذت برده باشید و دوست داشته باشید. بنویسید توی کامنت ها که نظرتون راجع به این سریال ها چیه، کدومو دیدید و کدومو پسندیدید، بازیگر محبوبتون کیه. تا ویدیو بعدی دوستتون دارم، تا بعد.